امپراتوری نشانه ها حول و حوش یک قیاب معنا یا یک ناپدید شدگی معنا میچرخه. خودش این یک امری پارادوکسیه دیگه. دو ویژگی که بهش میگن اپوری، در واقع در رتوریک میگن اپوری بهش، تناقض و مسئله دردسر به زبان عامیانه. اپوری یعنی مسئله‌ای که قابل حل نیست. این پارادوکسینه. بارت در این جنبشی که در او رخ میده یا جنبشی که شکل میگیره در متن او، در متن امپراتوری نشانه‌ها در دیدار ژاپن، یک غیاب معناست. این همه نشانه، پارادوکس اینجاست دیگه، این همه نشانه و بعد غیاب معنا یا معنای ناپدید شده. گریزی به آثار خودمون بزنیم، گریزی به در واقع متد و روش و نگاه خودمون بزنیم. خلاقیت یعنی همین. ببینید، ما هر چقدر متد بلد باشیم، روش بلد باشیم، نظریه بلد باشیم، الگو بلد باشیم، اینا خلاقیت به وجود نمیاره. پیاده کردن خوب متد خلاقیت نیست، پیاده کردن خوب نظریه روی یک متن خلاقیت نیست. اینا خوب درس پس دادنه. مهمترین مشکل در واقع آکادمی ما در ایران در علوم انسانی اینه که اکثر در واقع آکادمیسیان‌های ما درسشون رو خوب بلدن، ولی درس رو خوب بلد بودن خلاقیت نیست. خلاقیت یعنی این که در واقع من در برخورد با پدیده‌ها از دل اونها بر اساس همون درس بلد بودن‌ها به چیزی برسم در اون درس قبلی نیست و اون تکمیل کننده درس قبلیه. این ناپدید شدگی معنا امری است که در واقع باید ببینیم که در فرهنگ ما و در ادبیات ما کجا جای میگیره. یعنی آیا ادبیات ما تمرکزش رو میذاره روی پدیدار شدگی معنا، یعنی دنبال این است که بگه معنا در واقع در پدیدار شدگی خودش معنا داره، یا اینکه نه، ادبیات ما هم در یک جایی این ناپدید شدگی معنا رو روش نوم میکنه. ما این رو باید دنبالش بگردیم در ادبیات ما خلاها رو باید دنبالش بگردیم. هی نباید تلاش کنیم بریم بگیم ما این متد رو که خوب تست زدیم، خوب جواب گرفتیم، این الگو رو تست زدیم خوب جواب، یا کوبسون رو تست زدیم جواب گرفتیم، فروید رو تست زدیم جواب گرفتیم، لاکان رو تست زدیم جواب گرفتیم، گرمس رو تست زدیم جواب گرفتیم. هی نباید بگیم تو رو تست زدیم جواب گرفتیم. اینا خوبه، ولی اینا تمرین ها هستن و اینا در واقع درس رو خوب بلد بودن هستن. باید ببینیم از دل متن ادبی ما چی صادر میشه، یعنی متن ادبی ما صادر کننده چیست. به نظر من غنی بودن متن ادبی ما، چه متنای کلاسیک ما و چه متنای مدرن ما، غنی بودنشون همون دور پارادوکسیشونه. یعنی در درون، در فضای حتی یک اثر ادبی مثل مولانا، در فضای یک اثر ادبی مثل سعدی، مثل حافظ، در فضای اثر ادبی مثل عطار و مثل دیگران، در درون فضای اثر ادبی پر از پارادوکسه. ما بگردیم دنبال این پارادوکس ها. پارادوکس ها همدیگه رو به چالش میکشن، یقه همدیگه رو میگیرن و از همدیگه حساب کشی میکنن. ما کجا رفتیم دنبال متنمون این حساب کشی ها رو بررسی کنیم؟ همیشه کلان معنا رو گرفتیم، تفسیر کردیم، گفتیم حافظ اینو میگه، مولانا اینو میگه، عطار این رو میگه، اما نرفتیم دنبال دعوای پارادوکس ها در درون متن ها که از چالش های زبانی به حساب کشی بیرون میاد. و اگر دنبال این حساب کشی ها میگشتیم، الان ما تئوریسین بودیم و الان نظریه پرداز بودیم ما، ولی نکردیم. بارت یه ژاپن رفته کل نظریه غرب رو، کل قرنهای نظریه غرب رو زیر سوال میبره و بعد میگه که طی تمام قرنها غرب خودشو کشته که بگه معنای مطلق، که بگه معنا این است. مگر غیر اینه؟ مگر تمام ژانر ادبی غرب، چه شعرش رو در نظر بگیرید، چه تئاترش رو در نظر بگیرید، چه رمانش رو در نظر بگیرید، می کلش چی بوده؟ کلش این بوده که بگه معنا اینه، معنا این است و بس. و ناگهان بارت میره و ژاپن رو ملاقات میکنه و میگه معنا یعنی ناپدید شدگی معنا. خلاقیت یعنی همین. خلاقیت یعنی این که در لباس قالبی یا لباسی که برات دوختن تو اون لباس که زندانی نشی، زندانی لباس خودمون نشی، پشت دیوارها نمونیم، پل باشیم، دیوار نباشیم. این خلاقیت یعنی همین. اما متاسفانه فرهنگ ما به دلیل شرایط سختی که در طی قرن‌ها گذرونده، فرهنگ ما فرهنگ کنسرواتیست شده، یک فرهنگ محافظه‌کار. فرهنگ ما محافظه‌کاره، یعنی ریسک در واقع بیرون ریختن خودش رو نمی‌کنه یا ریسک وارد کردن رو نمی‌کنه، نمی‌ترسه. فرهنگ ما بسیار غنی است، عناصر بسیار غنی داره. ولی اجازه بدید که من بگم که علی رغم این قدرت، علی رغم این غنی بودن، فرهنگ ما ترسوست، چون میترسه خودش رو در معرض باز شدن مرزهای فرهنگی خودش به روی دیگران قرار بده.